امروز یه دونه ROG G15 2021 هست فکر میکنم این لپتاپ. بذارم این دقیقه باتریشو در بیارم. اول آب ریخته یه طرف کیبوردش و این دکمه هاش بعضیاش میچسبه، درست کار نمیکنه. دکمه پاورش همینطور. دستگاه با این کیبورد روشن نمیشه. من دستگاه با یه کیبورد دیگه تست کردم، مشکل فقط از کیبورده چون بردش و اینا همه چیش تمیزه. حالا میخوایم با هم دیگه کاملا این قاب رو به اضافه کیبورد توش تعویض کنیم. دلیل اینکه قاب رو هم عوض میکنم به دلیل اینکه جنس اوریجینالی که میخواستم برای این دستگاه بگیرم اوریجینال ها با قاب هستن. پس بریم با هم دیگه ببینیم که پروسه تعویض به چه صورته. در ابتدای کاری که من میکنم، بذار ببینم اینجا. خب اینو نمیخوام. اول باتری رو که در آوردم، ببین من اینا رو اینجوری میچینم که همه چیز سر و تمیز. یه دونه حافظه اینتل SSD 512 گیگابایت داره اینجا. یه SSD 500 گیگابایت پسن دیجیتال آبی 500 گیگابایت میذارم اینجا. بعد از اون رم رو میارم بیرون. یه رم 3200 C22 8 گیگابایتی. این زیرم رم داریم. رم اوریجینال دستگاه هم یه دونه سامسونگ 8 گیگابایتی 3200. این هست. این هیتسینک بزرگ رو اینجا در بیارم. هیتسینک هم پیچ هاش شماره داره، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8. پس 1 اینا پیچ های هستن که روی پروسسور دستگاه هستن. علاوه بر اون ما به طور مثال اینجا یه پیچ داریم. اینو بذارم این طرف، اینو آزاد میکنه. پیچ نهم ما میشه اینجا. یه دونه دیگه این طرف. خب این از این. کابل تصویر اینجاه، کابل دیسپلی. معمولا کابل ها اینجا هستن. کابل های کوتاه‌تری هم دارن، همین بالاها یا این نزدیکی ها وصل میشن. ولی این کابل رو آورده قشنگ گذاشته بغل باتری. این یه نکته باحال. خب اسپیکرها رو در میارم. خیلی آروم و با طمأنینه. ببین ما اینجا روی این پروسسور لیکوید متال داریم. لیکوید متالی که کلا اومده بیرون. واقعا طراحی، واقعیتش رو بخوام بهتون بگم، طراحی به شدت ضعیفی داره سیستم خنک کنندگیش برای این دستگاه. یعنی من این چیزی که میبینم انگار اومدن یه چیزی رو تست کنن ببینن خب حالا ببینیم میشه یا نه. یه ذره درست طراحی نشده، چون این لیکوید متال راحت ببین اینجا زده بیرون دیگه. اصلا هیچ چیزیش روی این پروسسور نیست. من تنها کاری که میتونم بکنم اینه که یه ذره اینو تمیز کنم. این لیکوید متالی که من دارم میبینم وضعیت اصلا برای این دستگاه، این چیزی که من تجربهشو دارم، نه. واقعیتش رو بخوام بهتون بگم جرم یه ذره تمیز میکنم، چون نیازی به تعویض نیست، چون به اندازه خیلی زیادی ببینید لیکوید متال هست توی این دست. چون اگه توی پلی استیشن ها ببینید سیستمش یه ذره فرق میکنه. این دستگاه با این حالت احتمال اینکه اتصال کوتاه بده زیاد. لیکوید متال حالا مثلا شما بیاید روی دستگاهایی که قراره رندرهای خیلی سنگین، درست این لپتاپ گیمینگ هست میشه باهاش این کارا رو کرد. به نظرم هر کاری کنی به اون حد نمیتونی برسونیش که بگی خب حالا
حتما لیکوید متالو من به شخص تجربه خوبی با این قضیه نداشتم تا حالا، واسه همین نظرمو میگم. حالا درد سرهای خودشو داره، اینکه اگه مثلا میخواید تمیز کنی یا هر چیزی، اگر تجربه ندارید سعی کنید حالا ها رو بسپارین دست کسی که تجربهش رو داره. این از مرحله اول. حالا بذار ببین من فنا رو واسط بیارم بیرون. اول اینجا یه دونه پیچ دارم، یه دونه این پایین، یه دونه اینجا. همون صورت میارم این طرف، اینم از این یکی فرق. بعد از اون ببین این برد این بغل یه دونه پیچ داره، کارت شبکه با یه پیچ وصل شده، پیچ روی برد نیست. این کابل ها رو در میاریم. حالا الان باتری هم میارم بیرون، اصلا قصه نخور. یه دونه این پایینش، این از این دیگه، اینو میذارم این طرف. اسپیکر ها رو هم بیارم بیرون و باتری و این از باتری، این هم میذارم اینجا. کابل اسپیکر از اینجا رد میشه. خب ببین دوتا اسپیکر ها به یک کابل به هم وصلن و فقط یه دونه کابل روی بورد وصل میشه. این از این. اینجا ترک پد رو باید باز کنم، آنتن ها رو انتقال بدم به بدنه جدید. این دومی، این ورم همینطور دوتا آنتن داریم که این کابل ها از اینجا میان و این یه کابل آبی رنگ داره اینجا و یه کابل سفید. این هم میذارم این طرف. بذار ببینم روی بدنه جدیدم چی کم دارم. خب این از بدنه جدید. ببین ما اینجا این بورد رو باید بذارم اینجا، آنتن ها رو دارم رو خودش، نیازی نبود باز کنم، و ترک پد. پس حالا کابل های ترک پد رو باز میکنم. این برد بالا فکر میکنم چسبی باشه. یه سری تفاوت های اینجوری جزئی هم بعضی وقتا هست که هم LED بالای کیبورد. این تیکه بالا رو ببین، این تیکه بالا اینجوری در میاد، ببینی؟ اینو با قرمز خودش عوض میکنم، شاید دوست داشته باشه قرمز باشه. خب این از پس شد این قسمت. حالا مرحله اینجا فقط ترک پدتون رو در میارین. این قسمت ببین اینجا ترک پدت رو در میارین دیگه، دیسپلیت حواست باشه چیزی خطی خشی چیزی نیفته روش. حالا بریم که این پیچ ها رو باز کنیم. این دوتا این هم 3 تا پیچ این ور، این ما میاریم بیرون. بعد از اون کیبورد جدید رو میارم، کابل رو از این تو رد میکنم، پیچاشو میبندم. بعد از اونم این شیلدشو مال خودشو میذارم. اینجا دو تا پیچ هم از این طرف داره.
اون فقط واسه ایزوله کردن اینجا یا واسه قشنگی نیست. اینجا تا اسپیکر ها میذارم اینجا روی این آنتن ها. این از اسپیکر این طرف. بورد دستگاه رو میذارم این تو. چیپ گرافیکش هم پاک میکنم چون این خمیره. ایزوله کردن اینجاها که من اینا رو دوباره میذارم سر جاش. این دوتا پیچ این بالا رو هم داشتیم اگه یادتون باشه. ببینید کیبورد RGB هم داره. پیچ های پشت دستگاه خب پس حتما سابسکرایب کن کانالو، زنگولش هم بزن اگه میخوای ویدیوهای لایو رو از دست ندی و لایک کن. حتما نظرتون واسم توی کامنت ها بنویس، سوالی چیزی اگه داری حتما واسم توی کامنت ها بنویس. همین تا ویدیوی بعد.